به نام خداوند مهربان، با عرض درود و سلام بینده های عزیز، انشاءالله به هر کجایی که هستید جور صحتمند و سرحال باشید و لباس عافیت برتن داشته باشید و برنامه درمان خوش آمدید. خداوند چی زیبا فرموده است، ما انسان را آفریده ایم از حلقه خون بسته و بعداً برای او روح دمیده ایم. پس موضوع برنامه امروز هم مرتبط به می موضوع است، تغذیه خانمان باردار و نکاتی که باید آنها در ماه رمضان در نظر بگیرند. و برای افزوده شدن معلومات شما، ما بعض از سوالها را ترتیب کردیم و با خود مهمان بسیار عزیز داریم که به او سوالات پاسخ میگویند. من نیلا بمنی در حضور شما هستم و خواست سوالات را از دکتر صاحب بپرسم. میخواستم سوال اول را اینگونه مطرح کنم، تغذیه یعنی چی؟ خب با سلام خدمت شما، خدمت تمام بیننده های عزیز، با امید خوب و صحتمند باشند و لباس عافیت را بر تن داشته باشند. خب سوی تغذیه، خب تغذیه در خانم های باردار، اگر یک خانم می باشه که به سوی تغذیه مراجعه میشه، باید پیش دکتر مراجعه کنه به خاطر اینکه بتونه یک تغذیه مناسبتر بگیره. پس از اون لحاظ در هفته هایی که پیش دکتر مراجعه میکنه، هفته 16، 24، 32 و 36 را در بر میگیره. در این زمان مکمل خود دکتر و خود مریض خود مشوره گیری های خود می داشته باشه که از کدام غذا های مقوی را بتونم استفاده کنن تا بتونن یک طفل سالم را به بار بیارن. خب بسیار خوب، شما از غذا ها یاد کردین باید غذا ها استفاده کنن. پس یک خانم باردار میتونه در طول یک شبانه روز چند مرتبه غذا عمل کنه؟ با وجود ما در ماه رمضان قرار داریم و میتونید این نکته رو هم اشاره کنید؟ بله، خب در این قسمت اگر خانم می باشه که مثلا در 3 ماه اول بارداری قرار می داشته باشه، اولا ما ببینیم که آیا خانم میتونه روزه بگیره و یا خیر. اگر خانم می باشه که دلبدی داره، حالت تهوع از استفراغات داره، ما توصیه ما به اینایی می باشه که اینا نگیرن روزه. و چرا؟ به خاطر از اینکه در این مرحله زیادتر شکلگیری سلول های و یا هم نشو نموی خود سلول های مغزی زیادتر تشکیل میشه، از اون لحاظ اینا میتونن روزه نگیرن. و همچنان در 3 ماه سوم آخر حاملگی، این 3 ماه سوم حاملگی که می باشه، مثلا ما بخوایم خانمه اینجا ارزیابی کنیم ببینیم و اینا هم سرگیجی داشته باشن، سردردی داشته باشن، دیگه به می شکل ما مایی امنیتیکشان را چک میکنیم، مایی امنیتیک از اینا کم می باشه. پس از این لحاظ خانم ها در 3 ماه اخیر هم نمیتونه. اگر در 3 ماه دوم بارداری باشه و خانم میتونه پیانه ای روزه بگیره، مشکل نداره، میتونه اینا 3 ماه دوم روزه بگیره. خب خانم هایی که در 3 ماه دوم میخواین روزه بگیرن، باید کدام نکات در نظر بگیرن تا بتونن به روزه خود ادامه بدن؟ خب نکات را که اینا مد نظر میگیرن و میخواین به روزه خود ادامه بدن، بین افطار تا سحر زیادتر کوشش کنن از مایعات بگیرن، از غذاهای مقوی زیادتر، از غذاهای سنگین استفاده نکنن، غذاهای سبکتر باید باشه به خاطر از اینکه خود خانمان باید راحتتر باشه از اینا بیشترتر. و همچنان خود خورما میشه که شیر یک غذای مکمل به خود خانم بودن میتونه. بر علاوه خورما و شیر کدام غذاها را شما توصیه میکنید که بتونن استفاده کنن؟ غذاهایی را که ما برای اونا توصیه میکنیم زیادتر میتونن بامیه بگیرن، فاصلیه حبوبات باشه، به می شکل لبنیات باشه، میتونن از شیر، از ماهی، از گوشت گوسفند، از اینا زیادتر استفاده کنن. در چون ماه رمضان بیشتر به کمبود آب مواجه میشن خانم ها، میتونن از کدام طریق یعنی آب بدن خود را پوره بسوزن تا با سلامتی طفلشان شود؟ خب قسمی که بیشتر هم گفتیم، ما یکی خانمایی داریم که به کمبود مایی امنیتیک مواجه میشه و بعض هایشان داریم که به یعنی مایی امنیتیک از اینا زیادتر میشه. در صورتی که به کمبود مایی امنیتیک مواجه شوند، زیادتر کوشش کنن آب بگیرن. قسمی که بیشتر هم من یادآور شدم، از افطار تا سحر زمان پیش از اینا که اینا میخوابن، باید کوشش کنن آب بیشترتر اینا بگیرن. خب بسیار خوب. خب در جون ماه رمضان کدام حرکات ورزشی برای خانم باردار خوب است که هم بتونه روزه بگیره هم بتونه ورزش خود انجام بده؟ بله بسیار خوب. خب این خانم ها زیادتر میتونن، خب در خود خانه اگر ما بخوایم صحبت کنیم، خود کار خانه که است از جمله ورزش به حساب میره. خانم هایی که کار خانه را میتونن و یا هم خود دویدن به شکل آیسته باشه، حرکات های یوگا،
و به این شکل در دیدن قبلا آمریکا متولد شدم، اینا میتونن از می اینی ورزش است میتونن از استفاده کنن. برای غذاها ویتامین برای غذاها نوشیدنی هر مو قبل میادوار شدیم که خانم ها میتونن استفاده کنن. آیا از ویتامین های تغذیه کننده میتونن استفاده کنن؟ بله، زیادتر میتونن از ویتامین A، ویتامین C، ویتامین D که خود آفتاب ویتامین دی هست میتونن مستقیم بگیرن، ویتامین سی که بعض خانم ها هستن بعض داروها را مثلا فولیک اسید خانم از دسته ماه اول ما میتونیم تا آخر اونمو از ماه اول تا آخر خانم ها توصیه بیشتر کنیم که از تابلت های فولیک اسید استفاده کنن، از سبزیجات استفاده کنن، هر سبزیجاتی که دارای رنگ سبز دارن از او بیشتر استفاده کنن به خاطر از اینکه اینا به کمخونی مواجه میشن. پس از اون لحاظ توصیه ما زیادتر سبزیجات و فولیک اسید می باشه که هم به خود آهن و کلسیم داره. آها، بسیار نکته خوب را اشاره کردیم که آهن و کلسیم. اکثر خانم ها کمبود آهن و کلسیم می داشته باشه. به با چی نظر دارین؟ خود چی می تان از کمبود زمین در امان باشه؟ خب در صورتی که اینا به کمبود کلسیم مواجه شوند خب و یا هم آهن سرگیچی خانم می داشته باشه، به می شکل درد قسمت قفس سینه می داشته باشه، خستگی زیاد تحس می کنه. پس از اون لحاظ از غذاهایی که کلسیم بیش از حد داره می تونه استفاده کنه و خود کلسیم که از جمله مواد معدنی فراوان بدن به شمار میره و در قسمت استخوان سازی، شکل گیری، در قسمت انقباض عضلات رول اساسی خود کلسیم بازی میکنه. و خود کمبود آهن ما قسمت بیشتر رو یادآور شدیم زیادتر میتونن از تابلت های فولیک اسید استفاده کنن به خاطر از اینکه به کمخونی شدید مواجه نشن و به خاطر که عوارض جانبی نداشته باشن میتونیم در وسط غذا استفاده کنن. بسیار خوب. خانمانی که وزن بالا دارن آیا میتونن در جریان بارداری و خصوصا در ماه رمضان رژیم غذایی بگیرن؟ میتونن، از مشکل نداره. از سالاد خب میان در قسمت مقامت وجود از اینا کاروز مقامت وجود از اینا بلند است میتونن بگیرن و یعنی خیلی در صورتی که میتونن هیچ مشکل نیست. خود رمضان و تمام همگی هست و همه فرض شده مشکل ندارن میتونن بگیرن. میتونن چیزی خوبی داشته باشن؟ از سالات ها استفاده کنن، زیادتر از لبنیات استفاده کنن از اینا. در کنار این همه غذاهایی که گفتیم که میتونن استفاده کنن، آیا همسر خانم باردار چی نقش میدونن داشته باشه تا خانم سرطان یا طفل سرطان داشته باشه؟ رول اساسی را که در اینجا بازی میکنه خود همسرش، فامیلش. ببینین اگر ما یک خانم باشه که طفل بخواه به دنیا بیاره، اولین نکته را که یک خانم باردار میشه یا فامیل و یا هم شوهرش پرسان میکنه آیا پسر است یا دختر است. کینی باید هیچ یادآور نشه، سر روی خود مادر اینجا تاثیر منفی خود ایجاد میکنه. پس از اون لحاظ هر قدری که حمایت از طرف فامیل باشه، از طرف شوهر باشه، همه قدر این میره انرژی رو دوام خود خانم از طریق فامیل، از طریق شوهر خود دوام کسب میکنه. پس میگم ما درست ما در ماه رمضان قرار داریم و اکثر مادرها در ماه رمضان دچار کمبود شیر میشن. یعنی با توصیه شما یا هم نظر شما چی یک صحبت دارم طفل خود درست شیر بدهم؟ خب توصیه ما بر از اونا این میباشه که در صورتی که یک خانم طفلش به کمبود شیر مواجه میشه، هر قدری که یک خانم به طفل خود شیر بده اما قدر شیر از او زیادتر شده میره. بعض خانم ها هستن یا بعض دکتر هستن به می خانم ها اصلا مشوره نمیتن، طریقه درستش بر از اینا گفته نمیشه. در صورتی که بر از اینا مشوره دهی صورت بگیره، اینا بتانن به اون طریقه درستش که مثلا زاویه دستشان 90 درجه باید باشه و با یک دست دیگه خود خودم و سیدیه خودم کنترل کنم و بتانم و درستر و بهترتر طفل خود شیر بتن و هر مثلا هر وقتی که باشه، چی شب باشه، روز باشه، طفل به اصحاب میخزه مادر باید به طفل خود شیر بتن. در پهلوی ازی که باز شیر مادر اگر کم میباشه باید زیاد شد میتونه اینا از خورما و به میشه که از سیر همراه با خود حسل یک جا میشه، جوش داده میشه، همراه آب یک جا مخلوط میشه. این باعث از میشه که خود شیر مادر افزایش بده و زیادتر خربوزه که رول اساسی خود داره، خود میوه هست که شیر مادر اضافه تر میسازه و زیاد هم بعض دکتران از خدری شیر افزا اینجا میخواین به خود خانمات
توسعه کنند، پیشنهاد مبارزینایی می باشه که می توانند زیادتر از سبزیجات و زمین غذاهایی که مقوی هست از اینا استفاده کنند، باعث از این شکشیرشان زیادتر شد. با صورت فیکس دیگر تعیین کنید، گرفتن روزه و خانمان بردار چقدر می تواند ضرر داشته باشه؟ خب ضررش قسمی که گفتیم، خب نظر به فیسدی میه اینجا پر میخورن نظر به اقتصادی خانم. بعض خانم هستن از نظر اقتصاد بالا هستن، غذاهای مقوی میخورن، میتونن اونو روزه بگیرن، هیچ مشکل نداره. بعض خانم هایی که از نظر اقتصاد پایانتر هستن، اینا روزه گرفتن نمیتونن، مقامت وجودشان پایان هست. پس از اون لحاظ امو طفلی هم که به دنیا میارن بسیار کم وزن میباشن و طفلی هم که به دنیا زیادتر مرگ میرها، سقط های بورشن ها به بار میره. ایره فیصدیش در کل اگر مبود مرتان 50% بعد خانم ها هستن میرن، 50%شان برفتن نمیتونن از نظر اقتصاد. یعنی هر عامل بیرونی برای خانم باردار تاثیر داره تا که تاثیر مثبت و منفی داره. پس چه خوب است که در اخیر هم یک دیدگاه شما داشته باشیم یا هم یک پیام رخی داشته باشیم، میتونیم بگویم که مرحیم در خدمت من. خب در این قسمت ما پیامی را که دارم به خود خانم ها، باید همیشه پیش دکتر مراجعه کنن به خاطر از اینکه بتونن یک طفل صحتمند و خوبی را به بار بیارن. و پیشنهاد دیگه را که دارم به جامعه جهانی، دختر خانم ها هستن به مکتب نیاز دارن، به پانتون، این می خانم ها هستن که میتونن آینده سازای کشور ما باشن. اگر ما قسمی باشیم که بیایم به عقب، معلوم دار است ما پیشرفت نمیکنیم. پس در یک جامعه که قابله نباشه، در یک جامعه که دکتر نباشه، نرس نداشته باشیم، معلوم دار است او پیشرفت نمیکنه. پس ما اینجا به عقب میم، بیاین امیر پانتونا را به خیر شروع شه، درس‌ها شروع شه. از نظر از اینکه اینا میاد همگی منتظر از این هستن که چه وقت امید به این دارن که چه وقت درس‌ها شروع میشه، ما بتانیم درس بخونیم، ما بتانیم با اینده خود خدمت کنیم. بعض هایی را داریم که امید از این دارن که مثلا به سرا هستن میرن مکتب، دخترها با نامیدی طرفشون میبینه که ای کاش روز شه که ما هم مکتب بریم. وقت شما هم بخیر، تشکر، سلامت باشین از اینکه مرا شما دعوت کردید. خب بیننده های عزیز، نکاتی که دکتر صاحب گفت ما باید همیشه همه مادران در نظر بگیرن تا یک فرزند سالم را در جامعه تقدیم کنن. پس به خاطر دیدن ویدیوهای بیشتر و برنامه های بیشتر ما چنل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. منتظر نظریات پیشنهادات شما از نمالای فراموشتون نشود.